This means happy. تمام اینا چی معنا میده؟ happy معنا میده. That make the sequence of events clear که میتواند نتیجه یک حادثه را بر شما مشخص بسازد و فرق نمیکنه که فاعل یا انجام دهنده این فرمولتان مفرد باشه یا جمع. The name of God, welcome dear students for 76th lesson. به نام الله پاک و با عرض سلام خدمت همه شما خوبان خوش آمدین به درس 76. بیاین شروع کنیم و ببینیم که در درس 76 روی کدام موارد بحث مفصل خواهیم کرد. About future perfect tense. Future perfect tense. زمان آینده کامل. زمان آینده ساده را خواندین. حالا در مورد future perfect tense زمان آینده کامل چی میکنیم؟ بحث میکنیم و ببینیم که منظور اینا چی است. structure ساختمانش، usage مورد به کار بردنش. Let's start. بیایید شروع کنیم. At first about future perfect tense زمان آینده ساده. This is our today's title. عنوان امروز ماست. زمان آینده کامل. The future perfect tense فرمولا. اول در مورد فرمول صحبت میکنیم که فرمول از این کدام موارد را در بر داره. The formula for future perfect tense is pretty simple. فرمول یا ساختمان زمان آینده ساده ببخشید زمان آینده کامل بسیار میگه ساده است. It has one general formula. میگه یک فرمول عمومی داره. It doesn't matter if the subject of your sentences is singular or plural. و فرق نمیکنه که فاعل یا انجام دهنده این فرمولتان مفرد باشه یا جمع. The formula doesn't change. فرمول هیچ نوع تغییر نمیکنه. For example به طور مثال positive question negative شکل مثبت سوالی و منفی. Subject plus will plus have plus verb 3 plus complement. اینجا دیدین بر مفرد هم شما میتونین که از have کار بگیرین، برای جمع همچنان میتونین از have کار بگیرین. For example به طور مثال he will have visited Paris before 2025. او قبل از سال 2025 پاریس را ملاقات خواهد کرد. درست؟ He will have visited Paris before 2025. پایین به شکل سوالی اگر بخوایم بگیم will he have visited Paris before 2025. این شکل سوالی است. و شکل منفیش he will not have visited Paris before 2025. It was something about this فرمولا. این بود در ارتباط به فرمول که بر شما وضاحت داده شد که اینجا هیچ فرق نمیکنه جمع باشه یا مفرد باشه. Next part. بخش بعدی. When to use the future perfect tense. میگه چه وقت میتونیم future perfect tense یا زمان آینده کامل استفاده کنیم. Whether prepositions such as before or by the time. بدون preposition یا حرف اضافی before یا by the time that make the sequence of events clear که میتواند نتیجه یک حادثه را بر شما مشخص بسازد. You need to use the future perfect tense to show what happened first. شما ضرورت دارید به این که زمان آینده کامل استفاده کنید که اول چی به اتفاق افتاده است. مثال At 8 o'clock Shaima will leave here. At 8 o'clock Shaima will leave here. ساعت 8 بجه شایما اینجا را ترک خواهد کرد. تایمش اینجا چی شد؟ مشخص شد. ساعت چند؟ ساعت 8. This means این به این معناست that شایما will wait until 8 o'clock. این به این معناست که شایما تا ساعت 8 بجه منتظر خواهد ماند. wait منتظر ماندن تا ساعت چند؟ تا ساعت 8. 8 o'clock leave here. تا ساعت 8 اینجا باقی میماند تا اینجا را ترک کنه. پایین ببینید. At 8 o'clock Shaima will have left here. این چی معنا میده؟ This means Shaima will leave here before 8 o'clock. این چی معنا میده؟ این به این معناست که قبل از ساعت 8 یعنی ساعت 7 ساعت 6 5 4 و غیره شایما اینجا را ترک خواهد کرد. قبل از این یعنی اینجا را ترک خواهد کرد. فرقی با این جمله بالا چی شد؟ اینجا وقتش مشخص کرد یعنی تا ساعت 8 منتظر میمانه که اینجا را ترک کنه. اما اینجا 100% مشخص نیست. درست؟ یعنی میتونه قبل از اون اینجا را ترک کنه. It was the difference. این بود تفاوتش. Next. When not
to use the future perfect tense. When not to use the future perfect tense. در کجا ما نمیتونیم یا چه وقت ما نمیتونیم زمان آینده کامل استفاده کنیم. The future perfect tense is only for actions that will be completed before a specific point in the future. میگه زمان آینده کامل فقط برای او عملهای استعمال می شود که چی شده باشد؟ تکمیل شده باشد before a specific point in the future. قبل از یک وقت مشخص در آینده. In other words, یا به عبارت دیگر, the actions you're talking about must have a deadline. یا به این معناست کاری که شما میخواین در موردش صحبت کنین او باید یک ضرب الاجل داشته باشه. deadline ضرب الاجل یعنی وقتش مشخص باشه. If you don't mention a deadline, اگر شما یک ضرب الاجل را برش ذکر نکنین, use the simple future tense instead of the future perfect tense. شما میتونین از simple future tense یا زمان آینده ساده کار بگیرین بجای چی؟ بجای future perfect tense زمان آینده کامل. مثال Sheila will leave. شیلا ترک خواهد کرد. It's correct. این جمله درست است. اگر به این شکل بگوییم Sheila will have left. It's incorrect. Sheila will have left یک جمله چی است؟ ناتکمیل است. اشتباه است. چی گفته اینجا؟ The deadline can be very specific. ضرب الاجل میگه میتونه اینجا بسیار مشخص باشه. At 8 o'clock. و ساعت چند است؟ ساعت 8 است. Or it can be vague. Next week. یا میتونه که او مشخص شود هفته بعدی باشه. It can even depend on when something else happens after the period ends. یعنی به این معنا قبل از یک عمل دیگه که به اتفاق بیفته. It just has to be. It just has to be sometime on the future. این میتونه فقط عمل باشه که مرتبط به چی باشه؟ آینده باشه. این بود وضاحت در ارتباط به future perfect tense. Next slide. سلاید بعدیش. Next slide is about emotions, vocabulary. ذخایر لغاتی که مرتبط به چیست؟ احساسات است. Emotions احساسات vocabulary به معنای چی؟ ذخایر لغات. Happy خوشحال، sad غمگین، bad خراب، hurt افگار شدن. اینا رو شما میتونین به این شکل هم بیان کنین. Happy را میتونین بگوین hopeful, glad, excited, enthusiastic, cheerful, charmed, bright, blissful, amused. This means happy. تمام اینا چی معنا میده؟ happy معنا میده. happy یعنی خوشحال، خرسند. Next word لغت بعدی sad غمگین. You can say شما میتونید بگوید gloomy which means sad. یا همچنان چی معنا میده؟ sad یا غمگین. mournful, sorrowful, tearful, unhappy, hateful, heavy, miserable, upset, harsh. All of them means sad. تمام اینا هم چی معنا میده؟ sad یا غمگین. bad خراب. sordid which means خراب. rotten, odious, infamous, grievous, disheartening, disagreeable, awful, atrocious, which means bad خراب. last part بخش اخیر hurt افگار شدن. wound often, victimize, mistreat, crash, injured, tortured, bleed. last اخیرش ache. all of them means hard. تمام اینا چی معنا میده؟ hard معنا میده. It was something about emotions, vocabulary and finished. و تمام. این بود درس امروز ما. آرزو میکنم از این درس هم به گونه گسترده برداشت کرده باشین. تا درس بعدی الله حافظ و نگهدارتان باد.